مادر طبیعت مثل مادرای همه ما توی خونش که به بزرگی کیهانه وسایل داره. یه سری از این وسایل جاروبرقی‌های بزرگ و کوچیکی هستند که جا به جا توی آسمونا توی فضا کار گذاشته. این جاروبرقی‌ها فقط آتش‌قالا رو تو خودشون نمیکشن که هر چیزی که دم دستشون بیاد و اون نزدیکا آفتابی بشه میکشونن تو خودشون و معلوم نیست کجا میره. البته اخیراً معلوم شده کجا میره. حالا اون یه بحث دیگه است. اگه تا اینجا متوجه استعاره قضیه نشدین که هیچی، ولی اگه شدین آماده باشین که میخوایم یه سفر بریم توی سیاهچاله ها. البته توی این ویدیو فقط در مورد تولد سیاهچاله ها صحبت میکنیم. بقیه صحبت ها میمونه برای ویدیوهای دیگه. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. این چیه دیگه؟ همون جاروبرقی است. این موجودات گوگلی بامزه فضایی هر چیزی دم دستشون بیاد از ستاره تا اجرام آسمونی دیگه همه رو میکشونن تو خودشون. ولی یه سریاشون خیلی گوگلی و دوست داشتنی ان. چطور؟ چون کوچولو موچولو ان. اصلا دور و بر ما پر از سیاهچاله‌های میکروه، یعنی میکرو سیاهچاله‌ها. میدونستین؟ در موردش حتما توی ویدیو دیگه صحبت میکنیم. ولی اینجا بریم سر سیاهچاله‌های خودمون، سیاهچاله‌های فضایی. ما تا حالا هیچ کدوم از این سیاهچاله‌ها رو ندیدیم. مدت هاست که فهمیدیم که وجود دارن، ولی هیچ عکسی، تصویری، چیزی ازشون نیومده بود تا همین چند سال پیش که اولین تصویر با بدبختی با یه سری از دیتاهای خیلی زیادی که از چند تا تلسکوپ و فلان و اینا جمع شد، بالاخره یکی از اینا رخ نمایوندن و ما تونستیم که ایشونو ملاقات کنیم. حتما میدونین که اینا به هیچی رحم نمیکنن دیگه. حتی نورم با اون سرعت سرسام‌آورش و اون انرژی بالاش نمیتونه ازشون فرار کنه و کشیده میشه داخلشون. واسه همینم سیاه دیده میشن، وگرنه اینقدر زشت نیستن. حالا اینا چطوری به وجود اومدن؟ از کجا به دنیا اومدن؟ پدر مادرشون کیان؟ بریم سراغ. همونطور که میدونین جهان پر از کهکشانه. کهکشان‌ها پر از سامانه‌های خورشیدی ان که هر کدومشون تو مرکز خودشون یه ستاره دارن که دورش داره چند تا سیاره و یه سری اجرام آسمانی میچرخن و میگردن و دور همن. این ستاره‌ها اندازه‌های مختلفی دارن. همین ستاره‌هایی که ما الان توی آسمون داریم می‌بینیم و میلیون‌ها سال نوری از ما فاصله دارن، بعضیاشون یه دنیاهای آتشین خیلی بزرگن که از خورشید ما هم بزرگترن. برای اینکه یه مقیاسی دستمون بیاد، بیاین در نظر بگیریم این اگه زمین باشه، این نقطه رو امیدوارم ببینیم. خورشید میتونه یه همچین اندازه‌ای داشته باشه که حالا من نمیتونم همه‌شو براتون بکشم دیگه، خودتون تصور کنید. خورشید ما یکی از ستاره‌های کوچولوی کیهان حساب میشه. شما فکر کن بقیه‌شون چه غولای عجیب غریبی ان. این ستاره‌ها مثل همین خورشید خانم خودمون یه انرژی دارن، یه سوختی دارن. اگه ستاره جوونی باشن و تازه متولد شده باشن، یعنی مثلا 1 میلیون 2 میلیون سالشون باشه، این سوختشون هنوز عناصر اولیه است، مثل هیدروژن، هلیوم، یعنی عنصرهای سبک جدول مندلیف. این عناصر سبک در اثر دما و فشار خیلی زیاد هی تو هم فرو میرن و هی سنگین‌تر میشن به مرور زمان. مثلا میشه هلیوم، بعد میشه بریلیوم، همینجوری هی سنگین‌تر و سنگین‌تر میشه تا اینکه وقتی این ستاره ها به میان سالی میرسن، تقریبا مثل خورشید ما که الان بلوغش دیگه گذرونده و تقریبا 4 میلیارد سالشه، پر میشن از عناصر سنگین‌تر. این عناصر سنگین‌تر ناپایدارتر هم هستن، مثل اورانیوم. یک ستاره تو سنین بالاترش پر میشه از انفجارهای خیلی بزرگ. همین خورشیدی که این همه داره به ما نور میتابونه و زندگی بهمون داده، اگه ما بریم نزدیکش هیچ اثری از این زندگی خودمون و آبا و اجدادمون باقی نمیمونه. شما فکر کن روی سطح این یه انفجارایی اتفاق میفته یهو که توی یه دونه از این انفجارها یهو مثلا 10,000 تا 1 میلیون تا کره زمین جا میشه. اینا هر چی هی عمرشون بیشتر میشه، این عناصر ناپایدارشون بیشتر میشه و انفجاراشون هم گنده‌تر و خفن‌تر میشه تا اینکه به یه جایی میرسن که دیگه پیر شدن و کم کم باید غزل خداحافظی رو بخونن. ولی نمیرن این آدم سرشون یه گوشه بذارن بمیرن که دهن همه رو سرویس میکنن تا بمیرن. مثلا یه ستاره نسبتاً کوچیکی مثل خورشید ما چند مرحله داره تا از بین بره. حالا ان شاءالله دور از جونش 4-5 میلیارد سال دیگه اول بزرگ میشه در اثر همین انفجارها و اون عناصر ناپایدارش هی
رشد میکنه تبدیل به غول سرخ میشه و عطارد و زهره و زمین رو، یعنی 3 تا سیاره اولش رو میبلعه. بعد کم کم این انفجارا باعث میشه هی تو خودش کوچیک بشه تا یه جایی که دیگه از اندازه الانش هم کوچیک‌تر میشه و هی شروع میکنه دور خودش چرخیدن. هی میچرخه. اینجاست که تبدیل به ستاره نوترونی میشه. یعنی یه چیزی که همینجوری دور خودش میچرخه تا جایی که سوختش تموم بشه دود شه بره هوا. حالا یه ستاره هایی رو تصور کنید که از خورشید ما بزرگتر باشن، مثلا 2 برابر، نه 3 برابر، نه 3.5 برابر به بالا. یعنی شما فکر کن اگه این خورشید باشه، این زمین باشه، اون ستاره اصلا جا نمیشه. این دسته از ستاره های بزرگ، یعنی 3-4 برابر خورشید به بزرگترش که تا 50 برابر، 100 برابر، 1000 برابر خورشید هم میره، اصلا تو تخیل ما هم نمیگنجه. اونا اگه عمرشون تموم بشه از این اتفاقای ستاره نوترونی و این سوسول بازی‌ها نداریم. اونا هم اولش تبدیل به یه سری غول‌کشن‌های خیلی بزرگ میشن، بعد تو خودشون هی کوچیک و کوچیک‌تر میشن و اصطلاحاً یه اتفاقی میفته به اسم رنبش. وقتی از یه حدی کوچیک‌تر میشن دیگه انفجاراشون باعث میشه یهو کوچیک‌تر بشن، دوباره انفجار یهو کوچیک‌تر. حالا شما فکر کن یه جرم عجیب غریب یهو توی یه فضای خیلی کوچیکی، حالا از نظر کیهانی کوچیکا، اونجا جمع بشه. مثل اینه که شما بگیم میخوام 1 تن بار رو توی یه ظرف توی قابلمه جا بدم. حتی بازم بیشتر از این حرفا. من یه جوری گفتم که شما بتونین متوجهش بشید، هرچند خودم متوجهش نمیشم. اون ستاره های غول‌پیکر در اثر رنبش جرم خیلی بزرگ و عجیب غریبشون توی یه فضای کوچولویی جمع میشه و از اونجا به بعده که چی متولد میشه؟ جارو برقی. نه دیگه، سیاه‌چاله. قبلا توی ویدیوی مربوط به فرار از زمین که این بالا بهش ارجاع میدم میتونین ببینین و لذتشو ببرین. آخرای ویدیو راجع به این که سیاه‌چاله ها چه شرایطی دارن واسه تشکیل شدن توضیح داده بودم. شرط اول تشکیل یه سیاه‌چاله اینه که یه جرم خیلی خیلی زیادی یه جایی جمع شه. شرط دومش اینه که این جرم توی فضا و حجم خیلی کوچولویی انباشته بشه. حالا فهمیدین سیاه‌چاله های فضایی چطوری به وجود میان؟ درسته، یکی از راهاشو فهمیدین. یه راه دیگه‌اش می‌دونین چیه؟ اصلا میدونستین که مرکز خود همین کهکشان ما، یعنی کهکشان راه شیری، همین بغل یه ابر سیاه‌چاله خیلی بزرگ قرار داره؟ به نظرتون اون چطوری تشکیل شده؟ یه کهکشان وقتی داره تشکیل میشه، همه اجرام دور هم میچرخن. ستاره‌ها، گرد و غبارهای کیهانی، سیاره‌ها، شهاب سنگا اینا، و اون وسط هسته اصلی همه این اجرام یهو چند تا ستاره خیلی بزرگ به هم برخورد میکنن و اون وسط یه جرم خیلی بزرگی توی فضای کوچیکی جمع میشه که بازم میشه سیاه‌چاله. این سیاه‌چاله ها ابعاد و اندازه های مختلفی دارن. ممکنه این سیاه‌چاله‌ای داشته باشیم اندازه خورشید، خب طبیعتاً جرمش خیلی خیلی بیشتر از خورشیده که توی این حجم کوچیک جا شده. جالبه ما داریم این حجم کوچیک به خورشید میگیم، ما چی هستیم؟ یک گرد و خاکیم در مقابلش. یه ابر سیاه‌چاله خیلی بزرگی اخیراً کشف شده، انقدر بزرگه که خورشید و 8-9 تا سیاره‌ش و کل منظومه شمسی و ما ببریم توی این شوم، یه گوشه واسه خودمون جا میشیم هممون.
شما اگه به این سیاهچاله نزدیک بشی و بری توش، هیچ اتفاقی برات نمیفته تا وقتی به مرکزش نرسیدی. یعنی میتونی سالها تا نسل‌های مختلف توی اونجا زندگی کنی. یعنی هر چی سیاهچاله بزرگتر باشه، ما به سطحش که میرسیم یه سطح صاف میبینیم که میتونیم ازش رد شیم بریم توش. سیاهچاله‌های کوچیک‌تر واسه ما خطرناک‌ترن. یه مبحث دیگه‌ایه که حتما در موردش صحبت می‌کنیم، اینکه اصلا چه اتفاقی توی سیاهچاله‌ها برای ما میفته. یکی دیگه از راه‌های تشکیل سیاهچاله‌ها همون میکرو سیاهچاله‌هاییه که گفتم. اون چجوری اتفاق میفته؟ با استفاده از مکانیزم دیدن و مشاهده. یعنی ما اگه سعی کنیم ابعاد کوچیک‌تر رو ببینیم، هی باید پرتومون رو تیزتر کنیم و انرژی بیشتری وارد کنیم، تأثیر بیشتری روی این نقطه‌ای که می‌خوایم ببینیم میذاریم و هی سوراخ‌ترش می‌کنیم، هی ریستار میشیم تا اینکه از یه جایی به بعد دیگه انقدر انرژی توی نقطه کوچولویی جمع میشه که یه سیاهچاله گوگل اونجا متولد میشه. طبق این نظریه اصلا دور و بر ما از پیکسل هایی ساخته شده که هر کدومشون یه سیاهچاله خیلی کوچولو هن. اگه به سیاهچاله ها، ستاره ها، اجرام فضایی و کلا فیزیک علاقه‌مندین، سابسکرایبو بزنین. یه زنگوله هم بغلش هست. اگه بزنین متوجه میشین من کی ویدیو گذاشتم که بیاین اینجا دور هم کرکوپرمون بریزه. کلا بحث در مورد سیاهچاله ها خیلی زیاد و عمیقه. سفر در زمان، همون چیزی که توی فیلم اینترستلار احتمالاً دیدین، اتفاقی که نزدیک گرانش یک سیاهچاله میفته. خیلی از پدیده ها هست که راجبش میشه صحبت کرد که من اونا رو موکول میکنم به ویدیوهای دیگه. احتمالاً یه پلیلیست واسه سیاهچاله ها به صورت مجزا درست کنیم. اگه من همین الان پرتشم توی این سیاهچاله‌ای که اینجاست، شما میبینین که دارم دور این سیاهچاله کش میام و به یه نخی از اتم‌های تشکیل دهندم تجزیه میشم، ولی چیزی که خودم تجربه میکنم یه چیز دیگه است. منتظر ویدیوهای بعدی در مورد سیاهچاله‌ها باشید.